سلام دوستان عزیز، زهرا نظری هستم. با کانال من خوش آمدید با یک ویدیو دیگر. فرارسیدن ماه مبارک رمضان به شما همه دوستان عزیز تبریک میگم. برای افطاری یک بامیه آماده کردیم که اگر دوستان عزیز از ویدیو از من خوشم آمد تا آخر ویدیو با ما همراهی کنید. لایک، سابسکرایب یادتون نره. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. مواد لازم برای بامیه 400 گرم کره شربت، 3 دانه تخم مرغ، زعفران و هل، 1 گلاس آب، 2 گلاس شکر، 1 گلاس هم آرد، یه هم وانیل. خب